نابي خدي معظم دلوفون بما حاضرين ان شاء الله دي بحث عندي كان دي تشواشين لينوكس انكو اوبونتو انستول كانسر VMware باشه داشتو فهمشين اوبونتو on Linux operating system الناو virtual machine دا on ناو VMware دا بيجين installation كين طبعا I'm doing create new virtual machine كين virtual machine اكوني دا چي كين باشه هم كين custom advanced VMware station bazı اختیار کرده این ایره چکین آیزو آن ایمیج لینوکس یعنی اوبونتو دیبو اختیار کن باشه ایمیج ملکی ایمیج مل قرصی دی و ایمیج آن آیزو فایل یه چه اپریتینگ سیستم ها لینوکس آن کو اوبونتو next full name و username اول لینوکس و کدش نوبه که دینیم هر نوبه که بدینی اشکال نیه یعنی مثلا با تثبیت username و نوبه بدینی پاسورده که بدینی تمام next نه درست ویم ندرست virtual machine به ماشین نبیده چه؟ نبیده اوبونتو 64 بیت دیچه تکیری داخل بیناب کامپیوتر همه پروسسی ام جیویب گوریم بین کی و بین دی فولدرک می نویچه virtual machine era folder che dice che indica in Ubuntu başa Ubuntu okay o next چند پروسسور داریم که با پروسسور میده RAM recommended داوی چنده recommended داوی 2 گیگاه شیکیم که زیده که اینه اشکال هم که اینه گیگاک باشه گیگا چنده؟ next network هر چطه بید اشکال نیه جاری همشه هم گورین ما گوت لیره دا هر چطه که تیت هم recommended اختیار کن باشتره باشه create a new virtual disk hard disk ve 20 giga yine 10 giga bas باشه اوی فایل هارد دیسک و کی یک فایل سیف کن باشه دیسک فایل اوی دیسک چیه اوبونتو 64 بیت فینیشو خلاص محاضرات شوی مگو تختمتین اوبونتو اینستال کنیم چند پارتیشن بین لازم همه ایکن پارتیشن چه هبی سواب پارتیشن مگو تیتب کار اینه مگو چه؟
و کی میموری آن پیج میموری آن ویکی پیجینگ ادناف ویندوز دا وما چه هی روت سیستم دیشتر نبوده باشه فایل سیستمی چه نبوده مشین هام چیکین مشین بار چیکین بسی سرکی سواپ و روت ایدی اپشناله و گود operating system اوه فایل سیستم چه فایل سیستم اوه یا Ubuntu operating system اوه فایل سیستم operating system چه بو؟ چه فایل سیستم که Ubuntu چه فایل سیستم که نه NTFS وین مایکروسافت چه فایل سیستم که EXT4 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 ما بحث چه دیش کرد ما گفت وقتم لینوکس شول بید که لینوکس چه هی دایرکتریه تی دایرکتری چه نه؟ نه کمان دایرکتری اکی فولدرت ویندوزه ما گفت operating سیستم مایکروسافت فولدر که رئیسی هی عادتا شناف قرص سیده او چه فولدر رئیسی چیه؟ فولدر رئیسی operating سیستم مایکروسافت وکی ویندوز سرور فولدر که رئیسی هی همون فایل سیستم شناف هی فولدری ده چه فولدر نوی چیه؟ ویندوز ویندوزه برانبر یه بچه های ناف لینوکس دم برانبر یه لینوکس دم بچه فولدره که دکومنت نه روت دایرکتری باشه روت دایرکتری روت فولدر رئیسی آن دایرکتری رئیسی ایدی همو یه دیف راتن آنجر روتی راتن روت is the main folder. مین دایرکتری نه لازم ما چی کردم ما هاردویری که باش داره با ویزو اینستالش بکنم با اون دیگه اینستالیشن با پاش هم داشتین هاردویری به گوری نمیم منیم هم داشتین که هاردویری به زیده که بس دیگه عاوز بگیرین سیده بمشین معیش نبینین چه در سیده پروسیسوری هم زیده که داشتین که پروسیسور باشه میموری میموری 1 گیگا که اینه چه که اینه 2 گیگا اوکی اوکی تدو کلی هر لینوکس هم بزنم کاری لینوکس هم من اسکیو کنم
باشه چه هات detecting file system طبعا سريع تربي قال ترى بشتي مع هاردوير بزيادة كري لا سريع تربي سيستم شو بيقولنا أبونتو شو ده بالميزان سريع تربي اوبونتو يخوش هبقى عادة لينوكس همو تخوشن شو لينوكس ما بعد ما قلت لينوكس زورباي سيرفراتا حاليا لينوكسن نه چون کفریه چون که اوپن سورس خلقك بخود ديف حزا خودشت اوبريتنج سيستم كاستمايز كدن يعني كاستمايز كد تخصيص كدن كوچن افدا بي چن افدا نبيت مادام سورس بردست اوپن سورس گلچ تو سرکه پشت اینگیش اوبونتو اوه مثلا 5 سال ابدیت اوه فریه RTS سرور پشتی 5 سال اوبونتو ابدیت اوه پاره ريد هاد يبلاش فرينية ريد هاد پاره أبا نفسي خطوات ويندوز الأخيرة وقت نهاية مدة اشتي تو بارتيشن كي و بارسيسي اختيارات كي و نيكست كي نفسي تشتا موزيك بلايرتي ساكتشال موزيك بلاير بها رايتين بوكس موزيك بلاير أبا كيف نتقال لينوكسين أبا هاي نكا VLC ده سبوتيفاي هاي سبوتيفاي هاي أو شنو ده ولا ها برامج تقالك تباشت وبشو الكرنية اوبونتو يخوشة اوبونتو يعني كسك كالويندوز شارزابي عن شو الكمبيوتر كربيت بصنايش شو اوبونتو كربيت كونيزيكو مايكروسوفت ويندوز باتش امو جرافيكا ويندونا شو 12 فول مانجر software thing to chip game have fun with your photo that's correct that is ready for your gadgets connect a camera or a phone to transfer your photo software كي شد شد بده transfer image و video تبكتن التلفون بناف كمبيوتر GIMP image editor shortcut video editor ماشا editor يعني تو برامجك بوصي بده شيء فيديو edit كي Firefox براوسر سركية ادناف ينفسدو اوش نو كي هاتي كروميوم من بريو كنديدو توزع زبايد بينهم ايميل ثاندربيرد ما هي سيدا مثل فايرفوكس جوجل كروم مش الشيء جوجلش داونلود كعندي بس ابا مش ديفولت ويب براوسر ام راقر اینجوری حتی اینستالیشن که خلاص میده فایل باش ده بحث کنید باشه پشتی همو فایلات اینه چکرن و کپی کردن و اینستالیشن بون ابا اوبونتو ما حاضر بون داخل بین اف یوزر ما چکرین اوی تست و پاسورد اوی 1 2 3 انتر ابا هم نلوگ این بین ناف اوبونتو دا باشه اوی شوازه ما چکر اوبونتو هاته اینستالیشن کرن اوبونتو چلی هات؟ ماشا connect your online accounts
اکورن او اکان منوید او سکیل سیده باشه باشه او اوبونتو و چی دیگه مد فایرفوکس او اوبونتو دسکتوپ بجنبه لانچر باشه اپلیکیشن تایی لیره بوده دیارد کن سعکه گلت بران کاری تو تینه کن اوبونتو گل 18 و 16 و اف 20 بران کاری تی باشه برام کشنی هنگشیم کنه 20